درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت شهرام سبزواری گرامی هستم. در ادامه این ماجرای هلیکوپتر رئیسی و سقوطش یا ترورش یا هر چی که به هر حال برداشت‌های مختلفی شد از این قضیه و الان دو مرتبه یه سری ویدیوهای جدید اومده بیرون و می‌خوایم راجع به اونا صحبت بکنیم، از جمله ویدیویی که هلیکوپتر داره روی جاده حرکت میکنه. میریم پیش شهرام سبزواری گرامی و از کارشناسیشون استفاده میکنیم. شهرام جان درود بر شما. درود افشین جان، درود به تو و بینندگانت. خوشحالم که باز فرصت این بود که خدمتت برسم. ما هم خوشحالیم که تو رو داریم تو برنامه و خواهش دعوت قربان. برنامه رو قبول کردی، سپاسگزارم ازت. خب نظرت چیه؟ به هر حال الان اخبار زیادی داره میاد بیرون. اول بریم سر همین ویدیوی تازه‌ای که اومده بیرون که هلیکوپتر داره روی جاده حرکت میکنه. یه دوستی من گفتش که این جهت حرکتش اصلا خلاف حرکت به طرف تبریزه و دلیل اینکه رو جاده داره حرکت میکنه اینه که از بالا ماهواره که میبینه نتونه ردیابی کنه بگه که این هلیکوپتر رو پیدا کنه که کدوم برداره میره. نظر راجع به این فرضیه چیه؟ اینو من نمیدونم کدوم دوست شما به شما گفته، ولی خب یه ذره فضایی هالیوودی برات تعریف کرده. با کمال احترام به اون دوستت، چون بنده نمیشناسمش. بحث ماهواره نیست. ببین، وقتی که هلیکوپتر از نظر جهتیابی دچار نقصان میشه، یعنی نمیتونه جهت درست رو پیدا کنه و یا باید بره بالای ابر حرکت بکنه یا باید زیر ابر حرکت بکنه. اگر توجه به این فیلم هم کرده باشی شما، این اومده زیر ابر داره روی جاده انداخته داره میره. فقط مشکلی که اینجا هست، طبق پروتکل‌ها این نباید با این سرعت حرکت بکنه تو اون ارتفاع. متاسفانه این خلبان خیلی سراسیمه داشته حرکت میکرده و با سرعت خیلی زیادی توی همچین جاده کوهستانی داشته میرفته. حالا هر سمتی فرق نمیکنه، برعکس بره، اسب بره. وقتی شما دوچار سانحه میخوای بشی، نمیتونی مسیرتو پیدا کنی، باید بری یه جایی پیدا کنی بتونی بشینی دیگه. حتی فرود اضطراری باید توی همون حاشیه جاده داشته باشی. چرا؟ حالا با توجه به اینکه این بخش از فیلم قشنگ مشخص جایی هست که بتونه این خلبان حتی فرود اضطراری بکنه، چرا اقدام به فرود اضطراری نکرده رو من واقعا برام جای سواله. چون کادر پروازی کادر مجربی بودن از با تجربه ترین خلبانان معمولا، هم خلبان، هم کمک خلبان، هم کروچیفش. اینا چرا نیومدن مثلا همون جایی که داره پرواز میکنه؟ خب اگه شما ببینید بغلش حتی حتی تو همون جاده فضایی هست که یه هلیکوپتر 212 بتونه بشینه. چرا نشسته؟ واقعا من برام جای سواله و نمیتونم اینو این بگم. معماست به نظر من. آره. بعد اصلا امروز مثلا یه فیلمی ازشون پخش شده بود، نحوه پرواز وی آی پی رو که داشتن میگفتن ما 3 تا هلیکوپتر بودیم، یکی جلو، یکی وسط، یکی عقب، به صورت پلکانی. به صورت پلکانی یعنی اینجوری، یعنی ارتفاع اون هلیکوپتر اولی پایینتر از هلیکوپتر رئیسی بوده، حتی یه مقدار پایینتر بوده. خب پله ها رو باید تکمیل میکردن دیگه. وقتی که یه همچین چیزی هست، خود مصطفی گفته بکشید بالا ابر، بریم بالای ابر پرواز بکنیم، چرا خودش نیومده بالا؟ قطعا نقص فنی در سنجیدن ارتفاع داشته و نتونست خودش رو از توی ابر بکشه بالا. این نقص فنیه خیلی مهمه که باید ببینید چرا ایجاد شده و دلیلش. خب یعنی ممکن نقص فنی هم نبوده، ممکن یه قصدی بوده. یعنی مثلا خب به قول خودت، اولا که مصوبی یادم تو برنامه گذشته خودت گفتی که کاملا وارد بوده با اونجا، بنابراین گم نمیتونسته بشه، حداقل قطعا جهت رو بچه هم نمیتونسته اشتباه منطقه. بره. بله. بعد و بعدم خب اگه واقعا نقص فنی باشه میشونه هلیکوپتر دیگه برای جون خودش هم هست، همونجا رو باند به قول خودت روی جاده میتونسته بشینه که نشسته. یعنی این همه معماست که چرا این اتفاق افتاده و چرا. یکی هم همون سرعتش خیلی سرعت بله خیلی زیادی بود بله برای سرعت. هلیکوپتر تو اون ارتفاع، اونم جاده که تردد عمومی داره. من درسته. نمیدونم از چی میترسیده، از چی فرار میکرده که اینقدر سریع میخواسته یه مثلا سراسیمگی توش هست دیگه، یعنی به هر حال نوع حرکت داره، نوع و بعدم حرکت. یه فیلم دیگه ای بود که هلیکوپتر داره تنها میپره که از زمین، از بله. یکی از معدنات، این پس این نشون میده اون اون فرمیشن هم نبوده اصلا. آره، اون احتمالا بعد از اینه که گم شده بودن و خارج شدن از اون محیط جاده،
اونجا اگه شما ببینی مثلا ارتفاع رو رد کرده، بالای کوه داره پرواز میکنه، باز دوباره احتمال اینکه برخورد بکنه خیلی کمه، ولی باز برخورد میکنه و اینا همه جای سواله. یعنی این یادت هست ما سلسله چیزهایی درست کردیم، ویدیوهایی بله درست کردیم، بله قتل‌های مشکوک بله فرمانده ها، بله بله. توش خیلی چیزا، اینم یکی از هموناست، یعنی این خیلی قطعا عجیب یکی. غریب آخه. آره ببین همین عجیب غریبیش باعث میشه که یکی از همونا قرار بگیره. ببین شویی که اجرا کردن برای اومدن پهپاد ترکیه‌ای خیلی مسخره بود. چرا مسخره بود؟ شما اگه خاطرت باشه در سالیان گذشته یک هواپیمایی از تهران بلند شد بره شیراز بشینه تو کوههای یاسوج، به کوه برخورد کرد و افتاد تو ارتفاعات، تازه زمستونم بود، تو ارتفاعات افتاد و گم شد هواپیما. وقتی که خورد به کوه گم شد. تا حالا بعد از خرم ببخشید آباد میونی دو کلمه روز. قرار بود بره همون یاسوج بشینه اصلا آره هواپیما. فکر کنم همون بله یاسوج بله. قرار تو کوه خورد حالا در هر صورت. گودنا بله بله. آره هواپیمای آرفور پریدن از پایگاه نوجه، رفتن عکس انداختن، محل و سریع مشخص کردن. ظرف 5 یا 6 ساعت تیپ 65 بالا بود، اجساد رو می‌آورد پایین، هواپیما رو جمع و جور کرده بود. قطعا 5 یا 6 ساعت بیشتر نشد. بله حالا اینور غرب کشور، شمال غرب کشور، این اتفاق افتاده. ما هلیکوپتری داریم که تو اون فضا پرواز کنه، به شب نکشه، مثل شنوک. هلیکوپتر سنگینیه، اصلا مختص اینه که در شرایط بد آب و هوایی بیاد عملیات رسکیو یا عملیات نجات انجام بده، یا یه سری نیروهایی رو هلیبورد کنه، به ارتفاعات پیاده کنه. اصلا تاکتیک ساخت هلیکوپتر شنوک واسه یه همچین چیزیه، حتی رو آب بشینه، بیرون آب بیاد بله. فلان. 30 دقیقه میتونه رو آب اسکی کنه، حتی آب متلاطم و فلان. خب چرا از شنوکایی که هوا نیروز داشته یا نیرو هوایی داشته استفاده نکردن برای بردن افراد؟ بعد تازه یه جای دیگهش، حالا من زیاد صحبت میکنم، یه جای دیگه یکی از اینا برمیگرده میگه که من همین وزیر نیرو بود ظاهرا، میگه من با موبایل آل هاشم صحبت کردم، بعد بحث باش تو برنامه تلویزیونی گفته که یه دونه BTS اینو میگیره. خب یه دونه BTS اینو میگیره، میگه باید 3 تا BTS بود تا نقطهش مشخص شد. نه هست. همون BTSی که این موبایل آقا رو گرفته بوده، آل هاشم رو گرفته بوده، شما به شعاع 2 کیلومتر تا 5 کیلومترش میتونستی یه دایره بکشی، نیروها رو بفرستی اونجا و بگردان پیداش کنن. نیرو مخصوص میرفت با هلیکوپتر شنوک میرفت اونجا پیاده میشد. این هم سرسیمگی و نمیدونم دستپاچگی و فلان و اینا نداشت. نیاز نبود به ترکیه زنگ بزنی، نمیدونم پهپاد آکنجی بیاد، اون بیاد، این بیاد، این شوی به قول معروف هالیوودی سقوط را بندازی. هیچ کدوم اینا نیاز نبود و قطعا پیدا میشد. حالا چرا پیدا نشد جلوتر میگیم که اینا سوختن یا با بیل خاموششون کردن به قول معروف. اتفاقا میخوام همین راجع به این موضوع صحبت کنم. خبرگزاری فارس یه واکنشی نشون داده راجع به اینکه چرا مثلا با ماشین نمیشد برن و چرا باید با هلیکوپتر میبرن، که دلیلشون اصلا به نظر من اون که خیلی مسخره است. خیلی مسخره بود دلیلش. آره اون دلایل، ببخشید نالو میکردم، اون دلایلی که اونا میارن، خب ما اگر حالا کاری به چیز ندارم، جایگاهی داریم صحبت میکنیم، کاری اصلا به سیستم و من طرفدارم یا نیستم و مخالفم یا نیستم ندارم. شخصیتی که VIP قرار میگیره جونش، حفظ جونش مهمتره یا اینکه اون تایمی که داره، یا مثلا بخواد برسه به قرارش یا فلانش بله. و اصلا نمیرفت اون اونم تو پتروشیمی جمهوری تبریز. اسلامی که هیچی سر وقت انجام آره هیچی نمیشه. سر وقتش نیست اصلا. میبره حالا مثلا میگفتیم یه جایی بود، یه جای دنیا یا یه پروژه بینون مللی بود، سفرا و وزرا و نمیدونم رئیس جمهورای کشورهای دنیا اونجا بودن، معطل این آقای یلاقوا بودن. آره ولی وقتی که شما یه پروژه داخلی میخوایی تازه بری سرکشی، حتی افتتاحی هم نه، سرکشی میخواستی بری سر راته، یعنی از اونجا میخواسته پرواز کنه بیاد تبریز، بره اون پروژه رو یه نگاه بندازه، 4 بعد از ظهر هم جلسه هیئت دولت با هواپیما بیاد تهران، 4 بعد از ظهر هم جلسه هیئت دولت شرکت. بله. پس همچین پروژه خاصی نبوده که بگیم آقا این
اونجا میرفته از این ور میزدن. خب شما خودت هم اینو ببین، مسخره است. خب وقتی هوا اونجوریه چرا باید هلیکوپتر پرواز کنیم؟ بعد جالبتر اینه، اون سری برنامه قبلی هم عرض کردیم، اون هلیکوپترهایی که پشت سر این آقا میرفتن چرا ول کردن رفتن وقتی دیدن این آقا نیومدن بالای ابرا؟ چرا؟ ببین آخه هلیکوپترهایی که اینجوری فرمیشن پرواز میکنن، وی آی پی پرواز میکنن، بعد دولت پرواز میکنن، با خلبان ها با موج داخلی با هم در ارتباطن. اون خلبانی که سر خلبانه، یعنی رئیس، میشه گفت فرماندهی اون پرواز فرمیشن رو به عهده میگیره، همین مصطفی بوده که وی آی پی رو میرونده. خب وقتی شما میبینی فرماندهت نیومد بالای ابر، حداقلش اینه 2 تا دور بزنی ببینی جایی اتفاقی براش افتاده، باهاش تماس بگیری، طی همون کانال داخلی که با هم دارن به برج مراقبت تبریز اطلاع بدی، اون به برج مراقبت فرودگاه قبل از تبریز اطلاع بده که آقا این هلیکوپتر اینجا گم شده. از همون لحظه‌ای که گم شده خب بعد تیم امداد و نجات راه میافتاده دیگه. نه همه با هم داستانه دیگه. یعنی میشه گفتش که جمهوری اسلامی هم که دروغگوه دیگه، میشه گفتش که اصلا دروغه همه این ماجرا که فرمیشن بود و خودشون درست کردن، یه چیز صحنه سازی کردن. و نه اینکه فرمیشن پرواز شده ولی خب نه هم ولی ابتدای کار. خب همون دیگه، این منظورم اینه که اصلا این داستانایی که اون اسماعیلی اومد تو تلویزیون گفته اینا هیچ کدوم دیگه کار نمیکنه به نظر من. مسئله اینه که یه فیلمی هم هست الان اومده بیرون که اینا توی هلیکوپتر نشستن، رئیسی و آل هاشم روبرو هم دیگه نشستن کنار پنجره، عبداللهی هم با وزیر نیرو، احتمالا موقع رفتنشون هست و موقع برگشتن دیگه وزیر نیرو باهاشون نیست. به هر حال اینجوری نشستن، ترکیب شکل نشستنشون اینطوریه. یعنی اینکه آل هاشم جنازش سالمه، یعنی سوخته نیست، جنازش آثار سوختگی نداره، ولی رئیسی پودر شده. یعنی این عکسایی هم که اومد بیرون گفتن این سر رئیسه، این دست رئیسی، اون پای رئیسیه، هیچ کدوم واضح نیست. مثل اینه که میگن آره اینه دیگه، این پای رئیسی، اینم انگشترشه مثلا، صورتش، در صورتی که قاسم سلیمانی موشک زدن به ماشینش پود شد، ولی جنازش قابل تشخیص بود، نشون دادن این جنازه قاسم سلیمانی تیکه تیکه شدش. و حتی این هواپیمای اوکراینی رو که با موشک زدن، خب اون هواپیمای مسافربری پر از بنزین، تازه اول پرواز خورد زمین، با اون هم بنزین منفجر شد، ولی بازم همه جنازه خاکستر نشدن، بالاخره یه سری از جنازه اصلا پیدا شدن قشنگ. خب ولی مال رئیسی پودر شده، یعنی رئیسی و عبداللهیان هیچ. بعد یه تو اون فیلمی هم که نشون میده جنازه رو زمین، الان به خاطر محدودیت‌های یوتیوب من نمیتونم این فیلم رو اینجا نشون بدم، ولی یکی از جنازه ها سالمه، پودر نشده که به دمر افتاده رو زمین. و همون جنازه آل هاشمه که سالم مونده دیگه. نه فکر نمی کنم، نه به هیکلش نمیخوره چون قدش بلنده، فکر نمی کنم اونجا آل هاشم باشه. ولی به هر حال اون، یعنی میخوام بگم که این پودر شدن جنازه‌ای که هیچی ازشون معلوم نیست، اینا خیلی ابهامات قضیه رو زیاد میکنه. نظر راجع به این چیه؟ ببین این که هلیکوپتر با چه شرایطی خورده به کوه، حالا یعنی یا واقعا زدنش، این تئوری اینه که یعنی مثلا اصلا خود این سوختن هلیکوپتر اینا صحنه سازیه و بعدن یه سری آدم کشتن، همونجا کشتن مثلا. ببین امشین جان، من سوختن هلیکوپتر چون سابقه خانوادگی خلبان هلیکوپتر تو خانوادهمون 3-4 تا بوده، سوختن هلیکوپتر زیاد دیدم، یعنی تعریفش شنیدم، دیدم، حتی همکارانی بودن که مثلا این اتفاق براشون افتاده. وقتی که آتیش میگیره اون جنسش لامصب بد میسوزه. اینی که حالا چرا اینا سوختن، اون یه جنازه مثلا اصلا هیچ چیش نشده، اون بخش دوم سالم مونده، اینا واقعا واسه منم جای ابهامه که مثلا حتی همین تلفن صحبت کردن، آخه چند درصد شما احتمال میدی یه کسی از هلیکوپتری که سقوط کرده با اون شرایط، یعنی خورده به کوه، منفجر شده که آتیش گرفته دیگه، موج انفجار پرتش کرده مثلا تو درختها و فلان و اینا، حالا اینکه نمیتونسته در وا کنه با اون جثه نایفش بپره بیرون، یا شاید هم انداختنش بیرون قبل از سقوط کردن، یا شاید میدونستن دارن سقوط میکنن، این قبل از اینکه مثلا برخوردی پیش بیاد خودشو پرت کرده بیرون، در باز شده، رئیسی پریده بیرون، این پریده بیرون، نمیدونم چه اتفاقی افتاده واقعا. این درصدش خیلی پایینه، کنار درم نیست، اون ور طبق اون
این فیلمه که نشون میده اینا چجوری نشستن کنار درم نیست. یعنی خیلی به نظر من غیر محتمله که این مثلا اصلا اون باز بپره. کردن اون در خیلی سخته تو اون شرایط که بله شما بخوای در رو وا کنی مثلا مثلا بپری هلیکوپتر بیرون. داره میچرخه رو هوا آره مثلا. اینا مثلا صحنه‌های فیلمه، یارو در رو وا میکنه یه دفعه اسکیت هلیکوپتر رو میگیره میپره پایین. ولی حالا به هر طریقی این آدم افتاده بیرون، درصدی که موبایل مثلا خلبان بیفته کنار دست این تو اون شرایط، بعد این ورداره پاسخ بده، اصلا یه چیزیه که من فکر میکنم سناریوه، یا اینکه زنده بودن انقدر مطل کردن که هم بسوزن هم بمیرن دیگه. معلوم نیست چی دیگه. یعنی مثلا آوردن آره چون پهپاد. اصلا شما الان خودت در یه جا بپر، موبایلت هم بذار تو جیبت، ببین چند درصد مثلا این موبایل با تو کنار یه موبایل قراضه، نه موبایل خودت که مثلا نابود شد. یه موبایل من که ببین نمیتونم چند بپرم درصد مثلا. این موبایل با تو میاد کنارت. خب بعد شما میتونی اونو ورداری، بعد موبایل هم کار کنه، یعنی داغون نشه، نشکنه، هیچ اتفاقی برش نیفته، LCD سالم باشه فلان، چون اکثرا الان هوشمنده دیگه، آنالوگ که نیست، LCD هوشمند باشه فلان باشه، تو بتونی اونو پاسخ بدی. خیلی بعید میدونم راستش بخوام، من اصلا این بحث موبایل رو فکر میکنم یه سناریو پیش تعیین شده است، یه فیلمی بازی کردن. نظر شخصی ما، حالا و شاید میتونه اشتباه باشه. بله حالا یه سناریو اینه که به هر حال این اصلا همچین اتفاقی، یعنی همچین برخوردی با کوه و اینا صورت نگرفته و این بعداً رفتن. این دلیل که این هم طول کشید، یعنی از ساعت 2-3 بعد از ظهر که این هلیکوپتر گم شده تا فردا صبحش، یعنی 5 مثلا صبح فرداش. 14-15 ساعت اینجا اینا داشتن صحنه سازی میکردن و هم میگن که مثلا موتور سوارایی که تو کوه داشتن میرفتن، مثلا خیلی مسخره است اینا. نه یعنی موتور سواری که الان خودش تو اون فیلمش اگه دیده باشی گفته من از تبریز شنیدم اومدم. خب آخه بعد جالب نمیشه اینجاست، که مثلا آخه نه جالب اینجاست کارگرای معدن وقتی فیلمش گرفتن براش دست تکون دادن، ببین نقطه زنی اینا میتونستن بفهمن اصلا جای هلیکوپتر کجاست. بله میدونی تو بله. جاده دیده شده، بالاخره اون حالا ماشینا اجازه دیدن، بده. بله پلیس را دیده دیگه، بله یکی گزارش داده یه هلیکوپتر داره سطح پایین میپره، درسته مشخصه قشنگ این درست کارا رو گزارش میدن آخه. درست. وقتی یه هلیکوپتری میاد سطح جاده میپره، اون راننده هایی که هستن زنگ میزنن پلیس را فلان اینا گزارش میدن. بله قطعا گزارش مردمی داشتن که این هلیکوپتر داره تو ارتفاع پایین میپره، چون اونا که نمیدونستن که توشه که خب یعنی میخوام رنگش هم بگم آبی سناریو بوده. اینه که اصلا همه داستان صحنه سازی بوده. برای همینم به اصطلاح اینی که پهپاد ترکیه رو آوردن فقط برای اینکه شاهد بگیرن، برای اینکه شاهدی بعد بگیرن من یه که چیزی به شما بله بگم، اینو تا حالا جا نگفتم، میخوام تو برنامه بگم. بله ببین اون قسمتی که این هلیکوپتر گم شده دقیقا نقطه صفر مرزی ماست. تسلطی که سایت کپکان و سایت نوشهر و سایت تبریز روش داره یک تسلط خاص که پدافندی رو حذف کنه. اگر خاطرت باشه پهپادهای هاروپو که داده بودن به جمهوری آذربایجان تو جنگ ارمنستان استفاده میکرد، با جنگ الکترونیکی که این سایت کپکان و سایت نوشهر ایجاد میکنن تو اون منطقه به همراه سایت تبریز، 3 تا سایت هستن که نوار مرزی سابق، یعنی CIA در ایران اونا رو پای ریزی کرده بود برای شنود شوروی و جنگ الکترونیک با شوروی. امروز داره کار میشه، اون سایت ها داره توش کار میشه، یعنی اینجوری نیست که کار افتاده باشه. خب جنگ الکترونیکی که اینا کردن پهپاد هاروپ رو زنده گرفتن. پهپاد هاروپ یه پهپاد انتحاری دوربین داره همون پهپاد آمریکایی هم که آوردن تو ایران نشوندن حاصل همون سایت کپکام بود که بالای تربت. خب این جنگ الکترونیکی همیشه ما تو اون مرز داریم به خاطر شرایط نفوذ پهپادایی که از اسرائیل میاد داخل ایران و میره و بارها شنیدیم دیگه از آذربایجان میاد و میره. من میتونم به جرئت بگم این هلیکوپتر بل 212 اسیر جنگ الکترونیکی شده که اونجا همیشه به راهه و کلا سیستمای خلبان داشته با چشم هدایت میکرده اینو.
کلا سیستم‌های الکترونیکی ارتفاع سنجش و فلان اینا از کار افتاده بود. یعنی احتمال نمیدی صحنه سازی بوده اصلا، یعنی واقعا فکر می‌کنی هنوز صحنه سازی خب سانحه وقتی رخ اون داده؟ جنگ الکترونیک رو راه میندازن یعنی اینکه باید کشته بشن دیگه. یعنی فکر می‌کنی پس واقعا پس یعنی این اتفاق افتاده و اینا مردن همشون؟ خب چون میگم نه، الان خیلی داره کشتنشون. قوت میگیری، یا بله کشش، یعنی این داره قوت میگیره که آخه نمیخوره، خیلی مسائل به هم نه دیگه نمیخوره. امام زمان ازش درست نکنیم نه رئیسی رو که امام زمان مثلا نمیخوام درست زنده کنم، است و نه فلان. نه. نه به هر ببین حال رئیسی باید حذف جمهوری میشد. اسلامیه، تو نگاه کن اینا اصلا تمام اینا انقدر جنایت کردن که جایی ندارن که دقیقا. اینا ولی آخوندها خیلی راحت ابا عمامشون رو ور میدارن، ریشاشون هم میتراشن، یه شکل دیگه میشن، کم به سختی قابل تشخیص میشن. من حرف شما رو قبول دارم ولی و در مورد این آدم نه. ببین الان این قدیس سازی که دارن اینا میکنن، اگه یادت باشه کادر شکدم که از ایران رفت، اون آقای طالبزاده رو اومدن، نه خواننده، بله نادر طالبزاده، بله میدونم. اومدن چیکار کردن؟ خب اون آورده بودش تو دیگه، جاسوس درسته اسرائیل، اون نفوذ داده بود درسته. و همیشه یهو کشته شد. بعد اسم شهید گذاشتن روش، شروع کردن عزاداری کردن و اومدن گفتن طالبزاده نمیدونم فلان جمهوری اسلامی بود و یعنی یه اسطوره ازش ساختن که شما اصلا خودت میمونی که این آدم چقدر نقش داشته در جمهوری اسلامی. تازه بعدم تو 401 هم گفتن جای طالبزاده خالی بود که بیاد مثلا الان نقش نمیدونم نیروهای انقلابی رو فلان کنه. منظورم اینه خودشون حذف میکنن، خودشون اسم شهید میذارن روش، طالبزاده رو خودشون کشتن و خودشون شهیدش کردن. این قدیس سازی که امروز از رئیسی در شبکه‌های اجتماعی داریم میبینیم، در تلویزیون، شبکه‌های اجتماعی، حتی میان میگن دکتراش فلان بود، حتی میان میگن نمیدونم ادبیات ویژه داشت. اصلا کارگروه درست کردن که مثلا مثنوی از رئیسی در بیاره. نه درسته، حالا اونا رو قبول دارم من، ببین این نه، که میخوام کار این حکومته. سناریو رو عرض کنم بله افشین جان. بله. وقتی یه همچین داستانی میشه قطعا پشتش اون حسب حکومتی خوابیده. خب متوجه همون شدی؟ دیگه همون ولی خب اون. خامنه ای که شنگول بود بزن به رقصش هم راه انداخته بود تا حالا آره اقلت میرسیم به خودش اون قسمت. شیرینی میخواست بده. اول راجب خود سانحه یا اتفاق یا ترور هر چی، این الان همین الان حالی از ابهام، خیلی ابهام داره حتی از نظر فنی، یعنی این داستانشون درست جور در نمیاد. حتی اگه بخوایم به عنوان سانحه در نظر بگیریم که این هلیکوپتر خورده زمین یا بم توش منفجر شد یا هر چی، خیلی عجیبه. یعنی بیشتر به این میخوره که انگار به خاطر این 14-15 ساعتی هم که طول کشیده که رفتن بعدن اونجا یه جای صحنه‌سازی کردن که گفتن آره هلیکوپتر اینجا افتاده. من که فکر میکنم اصلا به سوختن هلیکوپتر، به آتش گرفتنش کمک کرده. خب دیگه بیا اینم باز بعدم یه چیز اصلا دیگه. شما ببین به هر دلیلی یه جنازه سوخته رو که پیدا می‌کنی، حالا 3 تا کادر پرواز کلاه هلمت دارن، یعنی اگه کلاشون رو از سرشون در نیاورده باشن، یعنی غافلگیر شده باشن و سوخته باشن، خب این 3 تا قابل شناساییه. حالا نه اینکه کدومشون کدومه، ولی بالاخره معلومه این کادر پروازه، این مثلا میشه گفت این 3 تا کادر پرواز بود. ولی بقیه که کلاه هلمت که نداشتن، که عمامه میسوزه دیگه، عمامه که کلاه هلمت حساب ولی نمیشه بالاخره یا. یه نشانه هایی میمونه، از همش که نمیسوزه خاکستر نمیشه، یه چیزی ازش خب میمونه. همینو میخوام عرض بله. کنم. ببین هر نشانه ای هم که بمونه، قانون پروتکل میگه تو این رده که کسی بسوزه و داغون بشه و اصلا پخش و پلا بشه، جنازه ها پخش بشن، اینا همون هم که میارن خوددار رو کنار هم میچینن، باید آزمایش دی ان ای رو بگیرن. بله که دی ان نشد. ای رو که بگیرن مشخص میشه که بابا این دست مثلا اه، آقای اون عبداللهی یک نه مثلا. عبدالله، یا البته اون دستش درازه اون یکی نیست، مثلا بذارم برای رئیسی موسوی بود، چی بود، سرتیم محافظینش. بعد اصلا یه چیز دیگه که اینجا خیلی جای بحث داره، این جابجاییه. ببین وقتی اینا میخواستن برن مثلا پتروشیمی رو بازدید کنن، یه وزیری باید همراهشون میبوده دیگه، حالا وزیر نفت یا نمیدونم رئیس شرکت نفت، چون رئیس شرکت نفت با وزیر نفت متفاوته دیگه، یا اون مدیر عامل پتروشیمی، یه کسی باید با اینا میبوده که نبوده، اونم نبوده. فقط تمام وزرا پیاده شدن،
رفتن تو هلیکوپترهای 214 نشستن. خب قوی تر بوده 214 ها، دو موتوره بوده، خیلی قوی تر بوده، میتونستن این سانحه رو نده. اینو آوردن سوار 212 کرده که بعدش هم این بلاها سرش اومده. کشتن عملا، یعنی کشتنش، میخواستن حذفش کنن بذارنش کنار. این قتلای حکومتی هم زیاده، این اولیش نبوده آخریش هم نخواهد بود. درسته. حالا سر انگیزه قتل حکومتی اون دو مرتبه خودش میشه یه موضوع دیگه، ولی اینکه آیا واقعا قتلی انجام شد یه یا دفعه هم نشد. میبینی، ببین این ما که نمیتونیم 100% بگیم، من و تو اینجا نشستیم، نهایت اینه که میتونیم اخبار رو رصد کنیم. درست. 4 تا هم مثلا رابط داریم میتونیم سوال جواب کنیم که چه اتفاقی افتاده. درسته. ولی اونی که جراح پلاستیکه فیس آف رو درست میکنه، اون میدونه که آیا فیس آف کرده یا نکرده. میدونی چی دارم میگم؟ حتی رفسنجانی هم شما بری ببینی هیچ جنازه‌ای ازش نشون داده نشد. درسته. حتی بلا سر طاغوت فیلمش که اومده بود بیرون، مهدی داشت میزد میرقصید، یه جوری اصلا انگار نه انگار که مرده، میگفت شما تابوت رو چک کردین فلان کردین. خب کسی که مثلا پسری که پدرش مرده، اونم نه مریض بوده نه فلان بوده، نمیتونه اینقدر ریلکس باشه. خیلی باید چی میگن، خیلی راحت با مرگ. آره این بیرگیشون که جای خودش، ولی خیلی هم دیگه حالا بالاخره اون حامیه منبع درآمد اینو برای اونا باید قصه بخوره دیگه. و اینم مثلا من دیدم که نیست. حالا امروز یه سایبریا دیدم راجع به این امیر عبداللهیان اومده بودن یه عکس دختریه که مقیم آلمانه رو گذاشته بودن جای مثلا دختر مرموز امیر عبداللهیان. وقتی که اینجوری دارن سایبریای رو رژیم روی مقوله کار میکنن که مثلا حواسا رو پرت کنن، قطعا پشت دستش خیلی از این بدتر همون کاری که تو لندن کردن. اونجوری ریختن بیرون که ببین قشنگ الان اپوزیسیون رو مطروف کردن به حمله این ارزلوباش به مردم توی لندن و چه اتفاقی افتاده، سابقه هم نداشته. ولی یه مقدار زیادی هم به نظر من توجه اذهان عمومی رو از موضوع اصلی که میخوان منعرف کنن دیگه. بله بردن یه جایی. همین رو عرض میکردم، همون دختر عبدالله رو عرض کردم، اینم عرض کردم. یعنی کلا میخوان هر کسی که داره کنکاش میکنه، کنکاو میکنه به این که مثلا اینا چه جور آدمی هستن، چه چیزی هستن، دارن. این حادثه چی بود اصلا ماجراش؟ آره حالا بیام رو بعدش. اولا که به قول تو اصلا آزمایش دی ان ای اینه انجام نشد، زودی برداشتن اینو مثل سوسیس باندیشی کردن و چالش کردن. با قول من نه، واقعیت نشد دیگه آزمایش خودشون نشد. دقیقاً نشد. و بعدم اون عکسایی که اومد بیرون، این آقای قاآنی که فرمانده سپاه قدسه، خب بالاخره بزرگترین شاخه سپاه پاسداران که مهمترین شاخه‌اش، یا حداقل شاخه‌ای که بیشتر از همه راجعش صحبت میشه، شاخه خارجیش که همین سپاه قدس باشه است. اینم فرمانده سپاه قدس، جای یعنی پاشو کرده تو کفش قاسم سلیمانی که دیگه اصلا همش اصلا تمام سپاه بود و قاسم سلیمانی، حالا الان قاآنیش. بعد این توی مراسم تشییع جنازه یا مراسم این رئیس جمهوری که مرده داره با جلیقه ضد گلوله اونم با اون تابلویی اومده، یعنی دو تا سرامیکی رو هم بشه. یعنی این احساس امنیت نمیکنه دیگه. توی پایتخت مقتدرترین کشور منطقه و نمیدونم به تمام دنیا داره تروریست صادر میکنه، پس این امنیت نداره که اینجوری جلیقه ضد گلوله تنش کنه. خب قبلا تو مراسم‌های دیگه هم بوده، همچین خبری نبود. چرا تو این مراسم از جلیقه تو این تابلو؟ برای من خیلی جالبه. یکی اونه، یکی اینکه تئوری که برای قاسم سلیمانی بود، قاسم سلیمانی یا همون کتلت اعظم، کتلت از همونجا شروع شده، حیف کتلت که باعث به اینا خراب شد شروع شد. ببین تئوری این بود که این آدم انقدر مثلا گنده است، انقدر این آدم اباحت داره، میره وای میسه روبرو آمریکایی‌ها مثلا تهدیدشون میکنه. شما اگه نگاه میکردی هیچ وقت تو هیچ مراسمی اگرم قاسم سلیمانی جلیقه ضد گلوله پوشیده بود یا چیزی پوشیده بود، یه جوری بود نامحسوس بود. ولی قانی برای اینکه مثلا اون جایگاه رو نداره فلان نداره، هی میخواد خودشو محجر کنه، خودشو نشون بده. ضمن اینکه تو این مراسم واقعا ناامنی بوده. شما اگه وضعیت خود خامنه ای رو ببینی، میخواد بیاد سر چیزا جنازه ها نماز بخونه مثلا، اولا خیلی سریع میخونه، نصفشو میبره که اون مدت زمانش کم بشه. بعد شما ببینی به سر محافظش میگه نوع وایسادن آدما
جوریه که یک سپر انسانی دور خودش درست میکنه که نه حتی تک تیراندازی هم اگه مثلا فاصله 2 کیلومتری 3 کیلومتری نشسته نتونه بزنتش. و اگه اون فیلم رو شما قشنگ بخوای کارشناسی نگاه کنی، یه حلقه محافظین دورش ایجاد میشه، بعد سپر انسانی دورش قرار میگیره، بعد از اینکه سپر انسانی قرار میگیره این نمازش رو ایستاده میخونه و میره. پس اینجا چه نتیجه میگیریم؟ نتیجه میگیریم اینا از تو خودشون هم میترسن که اون چند جناحی و چند دستگی امکان داره که حذف داخلی ها رو هم حذف کنه. یعنی یه دفعه مثلا صبح پا شدی دیدی قانی به خاطر بیماری زمینی فلان سکته کرده، دار فانی رو ودا گفته و خبر شهادتش در رخت خواب رو گفتن، نباید تعجب کنیم. چون چرخه‌ای که جمهوری اسلامی افتاده روی یه سری پوست اندازی ها تا بیاد برسه به اون پلنی که داره. مشخصه قشنگ داره یه عده رو از چرخه حکومت حذف کنه. الان رئیسی رفت، علم الهدا هم پشت سرش حذف میشه. و میدونی؟ علم الهدا روی امپراتوری مالی آستان قدس رضوی خب نشسته. الان گرفتن ازش، کس دیگه رفت شد خب دیگه. این خیلی مهمه. آستان آره. قدس رضوی ببین، یه چیزی در بله، حد همون امپراتوری مالی که خود خامنه ای داره. اون چیه؟ شاید هم قوی تر. شاید هم قوی تر. شاید هم، یعنی آره. میخوام بگم خب صحبت مثلا علم الهدا 100 داره میلیارد دلار حذف به میشه. بالا بله. سرمایه است، ثروتی که داره تو این قضیه. چون یه فقط پول که نیستش، اینا یه عالمه کارخونه است، نمیدونم یه عالمه تولیدی و یه عالمه چیزای مختلفه که س- اینا داره پول، مغازه تجارت دارن، خونه و شاپ اینجور دارن، چیزاست. فلان دارن، بله، هم کارخونه زمین دارن. و بله. اینا که یعنی میخوام عرض بگم این میکنم یه بهت. سیستم مدیریتی میخواد به هر حال، و این الان خب از دست اون در اومده و افتاده دست کسی. منظورم به اینه که جایگاه علم الهدا خیلی جایگاه بالاییه. یعنی خب مثلا شما مثل داره یه میره سی کنار او بهش دیگه. نگاه کن. بله. ببین الان شما بخواد مثلا علم هدا رو میخواستن حذف بکنن، خب رئیسی نمیذاش قطعا. میدونی چی دارم بهت بله. میگم؟ از اون چرخه حکومت میخواستن حذفش کنن. خب رئیسی نه اینکه شاخی باشه، رئیسی میانجیگری داشت که آقا نکنید و نمیدونم ما از اول انقلاب با هم بودیم. و تو یکی از سخنرانیاش هم یک قافی میده، میگه من به واسطه شغل قبلیم که داشتم از ابتدای انقلاب تا حالا، یعنی منظورش همون دادستان و نمیدونم قوه قضایی و فلان و اینا، بازرسی قوه قضایی، از آقایون توی سینم ندونه گنجینه اسرار دارم. و اگه قرار بود بنا به هر دلیلی من بیام این اسرار رو فاش بکنم، خب مساله انقلاب چی میشه فلان. ببین این من میتونم بگم تو فرهنگ ما ایرانی ها یه جور تهدید نرمه، یه جور تهدیدیه که مثلا فردا من به تو میگم شما یه چیزی میگی من خوشم نمیاد، برمیگردم میگم افشین راستی فلانی یادته مثلا شما باهاش صحبت میکردی. میدونی چی میگم؟ یعنی تو بدونی من اون داستانه رو میدونم. اگه مثلا یه وقت فشار بهم بیاری یا دیدی مثلا داستانه رو اومدم برملا کردم یا تو اینترنت پخش کردم که شما بترسید. من فکر میکنم جایی رسیده بود که رئیسی یواش یواش داشت تهدیدهای نرم و انجام میداد، و چون اون قضیه آستان قدس پشتش بود و اون تشکیلات علم الهدا بود، سریعتر رفت سمت حذف شدن دیگه، افتاد تو این چاله هوایی. بله. به هر حال حالا الان حذف شدنش واقعا در ابهام الان که این چی شد واقعا رئیس، چون جنازش که معلوم نبود حذف که چیه. شدنش که در ابهام نیست، ولی خب نه از تو چیز سیاسی که حذف شد. آره اون که حذف شد، یعنی اینکه آره، واقعا این از رئیسی. چرخه سیاسی حذف آره شد. بله اون درسته. و چیزی شاید هم که یه دفعه دیدی الان تایلند نشسته با حوریای بهشتی داره اشغال می‌کنه. اینی که ببین، یعنی اون چیزی که مشخصه اینه که جمهوری اسلامی که خب حالا چالش های مختلف داشت، چالش های سیاسی داشت، سیاست خارجی، اقتصادی، اینا خیلی چالش داشت، ولی در داخلش دعواها به جایی رسیده که بعدی همچین اتفاقی میافتاد. الان هم که نزدیک انتخابات ریاست جمهوری شونه و این به هر حال جمهوری اسلامی مثل که ترک روش برداشته، ترک عمیق، و الان واقعا یه اپوزیسیونی میطلبید که یه سازوکار برگی داشت، یه سازوکاری داشت و میتونست. یعنی جمهوری اسلامی انقدر تقلق شده که یه حل اساسی از طرف اپوزیسیون، که حالا اپوزیسیون نداریم، از طرف مردم میتونه جمهوری اسلامی سرنگون کنه به با یه نظر من. تلنگر خوب میشد مردم رو حرکت حالا انداخت. تلنگانان یه حل مثلا. حالا تلنگر که میگم منظورم این نیست که بره خدای نکرده، بله. منظورم اینه که ببین
یعنی ببخشید میگم، یعنی مثلا یه خیزشی مثل 2 سال مثل مهسا امینی که پیش اومد، الان واقعا جمهوری اسلامی رو میتونه سرنگون بکنه. میتونه یا خی... سرنگون بله. بکنه و میتونه، من اون سری هم عرض کردم، برنامه بله. قبلی هم عرض کردم، بله. گفتم این میتونه یه مانوری باشه برای اینکه ببینن اگه مثلا فردا خامنه ای رو جابجا کردن اتفاقی میفته یا نه. بزرگترین ترسی که الان جمهوری اسلامی داره اینه که تو این جایگزینی خامنه ای اتفاق خاصی براش بیفته. خب ما نظامی ها اینجوریم، اون سری هم عرض کردم، وقتی که یک نیروی پرورش پیدا میکنه به میزانی میرسه که میخوان امتحانش کنن ببینن چه اتفاقی میفته، یه مانور میذارن. این مانورها برای اینه که میزان آمادگی نیرو، قدرت، ضعف، همه چیزش رو دریه. خب اینا اومدن رئیسی رو کردن پیشمرگ مثلا کسی که میخواد جای خامنه ای بشینه، رئیسی رو کشتن. خب در سطح رئیسی همچین کوچولو هم نبود تو جمهوری اسلامی، تو مقامات جمهوری اسلامی، و یه دفعه ناگهانی هست شد، کشتن. ببینن چه اتفاقی میفته با توجه به این شرایط ملتهبی که ایران داره، با توجه به اتفاقاتی که سال گذشته افتاده، شما خودت بهش اشاره کردی در برنامه قبل. اینا اینو کشتن، ببینن حالا کشتن، کشوندن، حذفش کردن، اسمشو گذاشتن کشته، کشته سازی کردن، هر نوعش که باشه، خواستن ببینن آیا اپوزیسیونی که مثلا از سال گذشته داره حرکت میکنه که بیاد مثلا برنامه بریزه، میتونه این مردم به حرکت در بیاره یا نه، اه، برنامه برای اینجور مواقع داره یا نه. و که ارزم متاسفانه باز اپوزیسیون آمادگیشو نداشت، باز مثلا یه برنامه‌ای برای این حال و روز نداشت. مثلا اگر الان فردا بگن خامنه‌ای تو خواب به خواب شد رفت، آقای ایکس هم مثلا نشست جاش، یا پسرش اومد یه دفعه اومد تو تلویزیون گفت مثل اون قدیر خم دست مجتبی رو گرفت بالا گفت هر کی من ولیه اونم مجتبی هم ولیشه. ما هیچ برنامه‌ای نداریم ب- رو راست. چون تو ببین، این حرکت دیدیم که نبود اون ویلیام والاس، حالا اون سخنرانی های قاطع. جمهوری اسلامی که خب به هر حال اوضاعش اینجوریه، ولی جمهوری اسلامی به نظر من از اپوزیسیون ترسی نداره، چون اپوزیسیون میدونه دیگه یه وقتی بسیجی‌ها کنارش آزادن دیگه تو حساب کار بکن که ترسی از اپوزیسیون نیست. اپوزیسیون یه جورایی هماهنگه اصلا با جمهوری اسلامی. از نظر من که برای سالهاست تو این فضا دارم میچرخم، اپوزیسیون هم همه این اپوزیسیون از بالا تا پایین شدیدم، تمام گروه ها رو. به نظر من اپوزیسیون تمام فعالیتاش اگه خواستی میشونیم با هم یکی یکی بررسی میکنیم، به نفع جمهوری اسلامی بوده تمام فعالیتاش از اول تا حالا، از 45 سال پیش تا حالا. یعنی اصلا بریم عقب، هر چی خواستی بریم عقب، هی یکی یکی بررسی کنیم. بنابراین به نظر من جمهوری اسلامی از اپوزیسیون ترسی نداره. ولی من به نظر من ترس اصلی اپوزیسیون جمهوری اسلامی از مردمن که میتونن تکلیف جمهوری اسلامی رو معلوم بکنن و 100%. اپوزیسیون هم همراهه. تو نگاه کن از ببخشید 18 تیر 78 بیا جلو، دی 96، آبان 98، شهریور 401، تمام این اتفاقایی که افتاد، تمام این خیزش‌هایی که رو شکل داد، هیچ کدوم اپوزیسیون باعث شکلگیریش نشد، خود مردم بودن. همه اینا توسط خود حالا مردم انجام جالبه شد. که اصلا الان معاون وزیر کشور 78 که باعث شد کوی دانشگاه را بیفته و اون مخفی کاری و اینا، الان اومده مدعیه دیگه، تاج زاده دیگه. نه خب حالا این یعنی میخوام بگم که پس این اپوزیسیون تهدیدی برای جمهوری اسلامی نیست. در ظاهر قضیه اینه که مثلا یه اپوزیسیونی وجود داره ضد جمهوری اسلامی برای اینکه این نیروهای مخالف و تمام مدت اپوزیسیون این کار کرده، نیروهای مخالف رو برده به یه جایی که اصلا به هیچ کاری به جمهوری اسلامی نداشته باشن، هیچ صدمه‌ای هم به جمهوری اسلامی نتونن بزنن و نزدن عملاً. من فقط برای اینکه بیعملی اپوزیسیون رو برای بینندگانمون، برای مخاطبان، برای مردم ایران باز بکنم اینجا، میخوام یه مثالی براتون بزنم. ببین، خب اخبار داره میاد بیرون که 10 سال حداقل از زمانی که خاوری اون 3000 میلیارد تومان، اون موقع که 3 میلیارد دلار بود ارزشش، گم کرد و گفتن اختلاس کرد و در رفته کانادا، ما نتونستیم بگیم، ما از دستمون در رفت مثلا. حالا اون عملی بود، خامنه ای اومد گفت کش ندین قضیه رو، و بعد از اون از این 3 میلیارد دلار یکیش که بابک زنجانی بود و همینجوری بانک سرمایه، صندوق فرهنگیان، کاسپیان، مؤسسه مالی کاسپی، بورس. همینجوری میلیارد دلار
پول از ایران به اسم دزدی و اختلاس و اینا خارج شد، دزدیده شد. کجا فرود میاد این پولا؟ همش داره تو آمریکا و کانادا فرود میاد. و این آدمایی هم که این پولا رو میدوزن، اولین کاری که میکنن اینه که میرن یه خونه مثلا چند میلیون دلاری میخرن، ملک میخرن. اولین کاری که میکنن، حالا به غیر از شرکتاشون اینجور چیزا. خب این قابل ردیابیه. ببین اینجا این پول، این یه بانک اطلاعاتیه که شما میتونی به هر ملکی رو میتونی، هر آپارتمانی رو میتونی در بیاری که این چند فروخته شده، کی فروخته شده، به کی فروخته شده، از کی به کی. تمام اینا رو میشه پیدا کرد از طریق بانک اطلاعاتی که فقط واسطه های ملک یا به اصطلاح اینجا یه ریلیتورها بهش دسترسی دارن. خب ما الان چند تا چهره داریم تو این اپوزیسیون که مدعیان که ریلیتور هستن. یکی از چهرهایی که دائما هم تو این تلویزیون هم دعوت میشه به عنوان یکی از اعضای برجسته، خیلی هم نزدیک شاهزاده، آقای بابک شکرابی. من خیلی روک و راست بهتون میگم که ایشون مدعی هستن که واسطه ملک هستن و کسی که واسطه ملک باشه اونم تو تورنتو که این همه پولای جمهوری اسلامی داره فرود میاد. خیلی راحت میشه این پولا رو پیدا کرد، ردیابی کرد. یعنی در حقیقت از طریق همین ملک‌ها، از طریق این نامی که اسمشون همه تابلو اسمای اینا، خیلی راحت میشه پیدا کرد اینا رو. نه برای اینکه الان مثلا بگیم میریم دستگیری، نه برای اینکه نشانگذاری بشن و نشونشون بده، افشاگری بشه راجبشون. هم باعث میشه که اینا دیگه جرئت نکنن به این راحتی این پولا رو بیارن بیرون. همین که برای آینده مهمه. ببین جمهوری اسلامی الان که بخوره زمین، خب مثلا یه بخش از اپوزیسیون یا یه شخصی از اپوزیسیون قراره حالا یا با بخشی از جمهوری اسلامی دست بده یا اینکه نه اصلا دست نده، بره بشینه حکومت رو بگیره دستش. حالا اینکه هیچ برنامه و ساز و برگاهی نداره به کنار، ولی قراره که این کارو بکنه. خب اولین چیز اینه که آقا این بانک‌ها ورشکستن، پول نداریم. الان پول حقوق، به هر حال سیستم حکومت یه سیستم مدیریتیه، یه سیستمیه که یه سری وزارتخونه داره، بس ماه به ماه باید حقوق بده به این کارمنداش. میگه حقوق، پول نداریم چیکار کنیم؟ یه سناریو از قبل نوشتن. اینجور موقعا جای دیگه کشور دیگه هم اتفاق افتاده. میگن خیلی خب حالا که پول نداریم، کشورم ورشکسته است، بعد بریم از بانک جهانی پول وام بگیریم. حالا بانک جهانی که بانک جهانی همین بانکداری اصلی جهانن، اومدن برای وام دادن به کشورها یه بانک دیگه تأسیس کردن به اسم بانک جهانی. همونان، یعنی همون صاحبان بانک آمریکا، همون صاحبان نمیدونم چیس بانک و اینا، همونان اومدن یه بانک دیگه درست کردن به اسم بانک جهانی. این پولایی هم که از ایران دزدیده میشه تو گاو صندوق خونه این آدما نیست، این پولا تو همون بانک هاست و این پولا رو میشد از اگه ردیابی بشن این آدما، میشه این پولا رو پس برگردون به ایران از طریق راهکارهای قانونی داره. ولی وقتی که این کار انجام نشده، ما همون پولای خودمونو که پولایی که از ما دزدیده شده و تو این بانک ها نشسته رو، حالا همون بانک ها ما وام میدن. پشتوانه وامشون چیه؟ همین معادن و صنایعی که ما داریم، همین پتروشیمی و صنعت نفت و اینجور چیزاست، همون استثمار. و این دقیقاً یعنی مثلا میریم وارد یه چرخه چند ده ساله دیگه میشیم تا این وام ها، چون این وام یعنی که بهره میگیرن، یه جوری این وام ها طراحی میشه که این وام های بی پایان میشن. دولت آمریکا 33 تریلیون دلار بدهکاره، همین جوری 33 تریلیون دلار. البته دولت آمریکا یه مکانیزم دیگه داره به بدهکار شدنش و به بسیاری از دولت‌های اروپایی هم بدهکارن، ولی میخوام بگم به همون سیستم بانکی بدهکارن. و این بدهی بی پایان ما در حقیقت یعنی اونا میان شریک تمام منابع طبیعی ما میشه. جمهوری اسلامی همینجوری بهشون تقدیم میکرد. از این طریق به خاطر اینکه اپوزیسیون جمهوری اسلامی هیچ کاری نکرده و اصلا کاری به کار اینا نداشته، حالا اینجوری صاحب میشن، میان از طریق این وام ها صاحب میشن. خواستم فقط این نکته رو به خدمت مردم الان یعنی بگم. برداشت من از حرف شما این میشه که مثلا همین آقایی که اسم بردی، با توجه به دسترسی که داره، با توجه به اطلاعاتی که داره، در پیشبرد اهداف اپوزیسیون و ملیگرایی و اون خواست ملت ایران، اینا رو شناسایی کنه، نقطه گذاری کنه برای فردای آزادی قانونی. حالا جالبه که همین آقای شکرابی رفته برگرد. همین آقای شکرابی الان من یه اندیشکده درست کردن با اون پژوهشگر صادراتی که از بغل محسن رضایی اومده و 2 تا دیگه از افرادی که پدرشون قبلا تو اداره ساواک بوده و اونا تو سوئد هستن، اومدن یه اندیشکده درست کردن که مثلا شاید یه گروه دیگه
اپوزیسیون که فعالیت مثلا براندازانه انجام میدن که معلوم نیست دارن دقیقاً چی کار میکنن، ولی کلی سر و صدا و اینا تو رسانه ها. ولی همین کار ساده رو میتونن، خب همین 4 نفر آدم هم اگه حتی 4 نفرم نیرو باشن بازم میتونن این کار رو خیلی گسترده تر انجام بدن. من شخصی رو میشناختم یه اکانت داشت توی توییتر که تو بارها اکانتش تو توییتر بستن به اسم اکانتش هم اکبر در جهنم بود. الانم توی اینستاگرام هنوز داره، ولی بارها بستن اکانتاشو سر همین افشاگریه. ولی میخوام بهت بگم که خیلی ساده، تازه اون ریلیتور هم نبود، اون واسطه املاک هم نبود، خودش رفته بود از تو همین اطلاعاتی که تو اینترنت هست، ولی کار میبره این مقدار بعد زحمتش در میاره. البته بگم اینی که میگم فقط تو جریانش آسان نیست. از اون طرف قضیه مثلا یه شخص دیگه هم هست در لس آنجلس، اونم مدعیه که ریلیتوره، مثلا درآمدش داره اینجا میاد بیرون، و ایشون هم از جزء افرادیه که از صبح تا شب هم به شاهزاده فحش میده. مثلا فعالیت مبارزش در راستای آزادی ایران همینه که بیاد همینجوری مثلا به خاندان پهلوی فحش بده، و ایشون هم همچین کاری نمیکنه. میدونی چقدر از این پولا داره تو همون لس آنجلس فرود میاد، اصلا این پولای دزدی ایران میشه راحت در آورد که این پولا رو دست کی هست، اون آدما رو میشه افشاشون کرد. اینا هم که دست اون آدم اول فاندی که برای خودش ریختن رو بیاد حساب کتابش رو مشخص کنه. نمیدونم حالا فاندش من نمیدونم، ولی میخوام بهت بگم که بر اساس ادعای خودشون که اینا مثلا ریلیتور هستن و از این طریق دارن زندگیشون رو میچرخونن، خب دسترسی دارن به این بانک اطلاعاتی و میتونن این کارا رو انجام بدن. وقتم که دارن یه روز، یعنی هفته یه روز به جای اینکه بیان تو توییتر این ور اون ور فحش بدن به شاهزاده و نمیدونم به خاندان پهلوی اینا، برن این کارو بکنن. یعنی من دو طرف قضیه رو میخوام بگم کل این دعوای اپوزیسیون یک دعوای ساختگی. من برای مردم عزیزمون دارم میگم که گیر این دعوا نیفتن. شما فقط برین فرهنگ ایران رو یاد بگیرین و ایرانی بشین، همین کافیه، و برای ایران تلاش بکنین، حرکت بکنین، همین کافیه برای اینکه ما کشورمون رو بتونیم پس بگیریم. و برای اینکه اون سناریوی وام و اینا اجرا نشه فقط امروز باید حرکت کنیم. همین. سپاسگزارم. بانک اطلاعاتی درست. بله سپاسگزارم. لطف کردی. اگه مطلبی داری گوش میکنیم به صحبتات، اگه چیزی مونده. نه ممنونم منو دعوت کردید، تا برنامه بعدی یا ببینیم زنده میمونیم پیشت باشیم. ان شاء الله که زنده. سپاسگزارم. خیلی داری. همچنین. بدرود.